10 کاری که فقط نوب‌ها توی کلش آف کلنز انجام میدن. سلام، هستم، به این ویدیو خیلی خوش اومدین. امروز اومدیم با پارت دوم کارهایی که فقط نوب‌ها انجام میدن. توی این مجموعه ویدیوها ما قصد داریم برخی از اشتباهات رایج بازیکنان رو برجسته کنیم و راهنمایی‌هایی رو ارائه بدیم که چطوری مشکلات برطرف بشه. من خودم خیلی حرفه‌ای نیستم، ولی نکاتی رو توی آستین دارم که ممکنه به دردتون بخوره. پس بدون معطلی لیتس گو. مورد اول، یادگیری فقط یک روش حمله و استفاده اون توی همه وارها. این دسته از افراد همیشه از یک استراتژی برای اتک هاشون استفاده میکنن که معمولا هم الکترو یا دراگونه. این افراد علاقه‌ای به نقد و بررسی کردن مپ حریف ندارن و به محض آماده شدن نیروها حمله خودشون رو آغاز میکنن و علاقه‌ای به برنامه‌ریزی‌های قبل اتک و این چیزا ندارن. میدونم که برخی از افراد با سبک خاصی از حملات راحت ترن، اما بخش خاصی از اتک وجود داره که نیاز تغییراتی توی ترکیب اعمال کنید. مثلا استفاده از چند هیلر برای کوینتون، یا وال بریکر برای باز کردن مسیر، یا بیبی دراگون ویزارد برای تخریب ساختمان‌های کناری، یا نیروهای کلنکسته که میتونه نتایج بهتری رو رقم بزنه. البته افرادی که منو میشناسن میدونن که خودم همیشه از ترکیب تکراری الکترو بالون واسه اتکام استفاده میکنم، ولی اخیراً تصمیم گرفتم که ترکیب و استراتژی‌های جدید رو هم امتحان کنم. البته قبلش نیازه که تمرین بشه، بعد توی وارها از اون استفاده کنید تا وار کلن رو به چخ ندید. مورد دوم، قبل از اینکه تر بزنی توی وار و بخوای بهونه بیاری، این سه تا کارا نکن. قبل از زدن وار حواست به بسته اینترنتی و موقعیتی که توش قرار گرفتی باشه. قبل از شروع مطمئن شو که گوشیت شارژ داره و وسط وار خاموش نمیشه. حواست به زنگ و تماسات باشه و در آخر اگر ریدی قبول کن و بهونه نیار. اینا باعث میشه که شما شبیه یه نوب سگ واقعی به نظر برسی که نمیتونه اشتباهات خودش رو قبول بکنه. مورد سوم، اون دسته از افرادی هستند که ساختمان‌های دفاعی مهم رو کنار همدیگه قرار میدن. این یکی از اشتباهات رایجیه که توی اکثر مپ‌ها دیده میشه. مهمترین فاکتور واسه طراحی یه پایگاه خوب و عالی جداسازی دفاعی‌های مهمه. من افراد زیادی رو میبینم که اینفرنو یا توپخونه رو کنار دفاعی‌های مهم قرار میدن و همین باعث میشه که حمله رو واسه مهاجمانشون بسیار راحت بکنن، چون با چند تا اسپل رد و زلزله همشون دمیج میبینن و با اسپل فریز هم همشون منجمد میشن. حالا به نظرتون اگه همه ساختمان‌های اصلی رو یه جا قرار بدین و حریف از همون سمت اتک بزنه چی میشه؟ خیلی راحت 3 ستاره ازتون میگیره. گاهی اوقات اغلب افراد مپ‌هایی که ظاهر جالبی دارن یا متقارنن رو انتخاب میکنن، یا مربع کاملی دارن که ظاهر قشنگی به بیسشون بده، ولی اصلاً به این نکات توجه نمیکنن. در صورتی که توی مپ‌های آنتی اتک میبینید که ساختمان‌ها با همین اصول به صورت عجیبی چیده شدن که واقعاً هم کارسازن. مورد چهارم، خب ما توی این مورد در مورد عجله کردن ارتقای تانهال میخوایم با هم دیگه صحبت کنیم که بدون ارتقای نیروها و اسپل‌ها توی لابلاتوری این کارو انجام میدن، یا به طور کامل بعضی از نیروها رو اصلا نادیده میگیرن و همونطور که توی مورد قبل اشاره کردم فقط نباید به یک ارتش بچسبید و توی استراتژی‌های مختلف نیاز دارید که از همه این نیروها استفاده کنید. میدونم انجام این کار خیلی سخت و زمان بره، ولی این مورد واسه این نوب نبودن واقعا لازمه، مخصوصا وقتی که میخواین نیروی مورد نظرتون رو توی کلن اهدا کنید. گندش در میره و میدونید که همه افراد به راحتی میتونن نمایه شما رو بررسی کنن و اولین چیزی هم که به چشمشون میخوره لول نیروهاست. مورد پنجم، استفاده نکردن از توانایی قهرمان هاست. مطمئن باشید که توی تنظیمات قهرمان هاتون دارای قابلیت استفاده خودکار از ابیلیتی هاشون باشن. این به این معنی نیست که قهرمان ها رو رها کنید تا خودشون هر کاری خواستن انجام بدن، ولی در صورتی که فراموش کردید از اون استفاده کنید، قبل از مرگ توانایی اونا فعال میشه و باعث میشه که تواناییشون از دست نره. با توجه به اینکه قهرمان هاتون از قدرت زیادی برخوردارن، در صورت استفاده به موقع از ابیلیتی میتونید نتایج فوق العاده ای رو رقم بزنید و بهترین موقع واسه استفاده از ابیلیتی کوین موقعیه که توپخونه یا اینفرنوی تک اون رو هدف گرفته و یا برای تخریب ساختمان‌ها و دیوارهایی که دمیج زیادی دارن استفاده میشه، و بهترین موقع برای استفاده از توانایی کینگ موقعیه که 2/3 جون خودش رو از دست داده و در این موقعیت میتونید نهایت استفاده رو از ابیلیتیش ببرید.
اینها نکات مهمی هستند که باید از اونها پیروی کنید، مخصوصا توی وارها که هر ثانیه و آسیبی که وارد میشه تعیین کننده نتایج وار هستند. مورد ششم، عدم آوردن نیروهای اضافی توی ارتشتونه. خیلی از وقتا پیش میاد که توی اتک ها یا وارها توی ثانیه های آخر چند تا ساختمون باقی مونده و فقط اگه چند تا ویزارد یا آرچر همراهتون برده بودید به راحتی مپ 3 میشد، ولی به خاطر همین موضوع اتک و وارهای زیادی رو از دست دادید. بنابراین مطمئن بشید که همیشه چند نیروی اضافی همراهتون هست، مثل آرچر، ویزارد، مینیون یا حتی بیبی دراگون. مورد هفتم، اگه فقط برای منابع یا جمع کردن لوت میخواین اتک بزنین، از نیروهای گران قیمت یا استراتژی پیچیده‌ای قرار نیست استفاده کنید و تنها با استفاده از بربر، آرچر و گوبلین میتونید همه منابع رو غارت کنید. چون در اون صورت همه منابع غارت شده رو باید صرف هزینه نیروها کنید و چیزی برای خودتون باقی نمیمونه و پیشرفتی حاصل نمیشه. البته که حواسم هست نیروها جدیداً رایگان شده و این فکت خوبی به حساب نمیاد، ولی دوست داشتم این مورد رو هم اضافه کنم تا ویدیومون 8 دقیقه‌ای بشه. مورد هشتم، مورد بعدی افرادی هستن که به تانهال‌های پایین‌تر از خودشون حمله میکنن توی وارها تا بتونن به راحتی ستاره‌های وار رو دریافت کنن و دقیقاً نمیدونم اونا چرا تصمیم میگیرن که اصلا توی وار باشن، چون این افراد بدون هیچ تلاشی پایگاه‌های ساده رو 3 ستاره میکنن و البته که قانون مشخصی توی وارها وجود نداره، ولی فکر میکنم که نفر روبرویتون توی وار میتونه بهترین انتخاب باشه، البته در صورتی که نابرابری‌های شکل نگرفته باشه. مورد بعدی که دوست داشتم آخرای این ویدیو قرار بدم، اون دسته از افرادی هستن که بازی رو خیلی جدی میگیرن و احساس میکنن واسه سرگرمی بازی نمیکنن، طوری بازی میکنن که انگار ناموسشون در خطره. و یه پیام دارم واسه این دسته از افراد، این فقط یه بازیه و جنبه سرگرمی داره و میخواد ما رو چند دقیقه از دنیای واقعی و مزخرف دور کنه و به دنیای درون گیم ببره و کیفشو ببریم. پس الکی دیگه فشار نخورید و شل کنید و از بازی لذت ببرید. و مورد آخر که خیلی مهمه و باعث میشه که همیشه یه نوب سگ بمونید، با وجود این همه ویدیوهای خفن که توی چنل آپلود کردیم هنوز چنل ما رو سابسکرایب نکردید و تحقیقات نشون میده که 88% از شما که این ویدیو رو میبینه هنوز مشترک چنل نیستید. پس ممنون میشم که ویدیو رو لایک بکنید، نظرتون رو توی قسمت کامنت ها برام ارسال کنید، همشون رو میخونم و جواب میدم. واسه تهیه این ویدیو زمان زیادی صرف میشه، البته اگه باعث بشه که چند دقیقه سرگرمتون کنه و حال دلتون خوب بشه ارزششو داره. پس حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم فعال بکنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدید از اون مطلع بشید. 2 تا ویدیو آخر این ویدیو به شما پیشنهاد داده میشه که میتونید به عنوان ویدیوهای بعدیتون قرار بدید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.